ما همیشه ملتی در خاک خون بنشسته ایم، گرچه از جنگ و نفاق و دشمنی ها خسته ایم. این جهان یک لحظه حتی بر مرام ما نشد، زندگی ناجوان روزی به کام ما نشد. سالها با خیش درگیریم و از هم می کشیم، با غرور کاذب و از نسل آدم می کشیم. این طرف هم نره الله و اکبر می دهند، آن طرف هم نام او را دائما سر می دهند. این طرف بر رفتگان مهر شهادت می زنند، آن طرف هم عرف او را عرف جنت می زنند. ما مسلمانیم و اهل دین اسلام بزرگ، مغزمان خالی و خالی، پنجه هامان همچو گرگ. می دریم و می کشیم و صد جنایت می کنیم. می دریم و می کشیم و صد جنایت می کنیم، کارهایی بدتر از عصر جهالت می کنیم. خائنان را می شناسیم و به دوری می زنیم، خوب می بینیم و خود را هم به کوری می زنیم. مثل یک کودک همیشه بازی گوشی می کنیم، نام میهن بر لب و میهن فروشی می کنیم. در حقیقت ما خودمان را فدای لقمه نان کرده ایم، سرزمین مادری را سخت ویران کرده ایم. فارغ از درد و غم و تشویش فردای وطن، جیب ما لبریز باشد گور بابای وطن. هر نماز ما تظاهر، هر دعای ما دروغ، هر ادای ما تقلب، وعده های ما دروغ. دزد میوه این زمان بر باغ رهبر می شود، جای کبک خوشخرامان زاغ رهبر می شود. گاه توتی را خیالی سیب و خوشبو می کنیم، گرگ وحشی را خیال بره آهو می کنیم. مثل فرزندان آدم های برادر می کشیم، روز و شب با نره الله و اکبر می کشیم.